ببینم تو خونه مشکلی پیش اومده؟ میگم تو خونتون مشکلی پیش اومده؟ نه اصلا. برای چی این سوالو کردی؟ تازه 2 روز ازدواج کردیم ما. باید همه با هم میشستیم غذا میخوردیم ولی نه، شاید اونا فکر کردن ما باید وقت بیشتری رو با هم بگذرونیم، چون بعداً باید همه با هم غذا بخوریم. از بقیه هیچ گلایه‌ای ندارم، ولی تو خونه آدمای دیگه‌ای هم هستن. حالا مامان بابات هیچی، ولی آیسان باید حال زنداداشش رو اقلن میپرسید. باید میومد تو اتاقم. خواهرها از ازدواج داداششون خیلی خوشحال میشن. از اتاق زنداداششون بیرون نمیرن، ولی آیسان اصلا یه دفعه هم نیومده اینجا. تو که میگفتی خواهرت خیلی دوست داشتنی و خیلی مهربونه، خیلی برات عزیزه. حالا داداشش که ازدواج کرده عشق و علاقه رو یادش رفته. الکی داری فکر و خیال میکنی؟ حالا آیسان خوب نیست، تو اتاقش داره استراحت میکنه، برای همین نتونسته بیاد ببیند. اون وقت در مورد مامانت چی میگی؟ انگار خیلی از ازدواج ما خوشحال نیست، در صورتی که ازدواج ما سنتی بوده. اما بازم به زبون ازدواج سنتیه، ما همو میفهمیم، با هم دیگه حرف میزنیم. راستش به خاطر آیسان مامان و بابام خیلی نگرانن، برای همین تو یه همچین حسی پیدا کردی. انگار مامانت بیشتر به فکر دخترشه تا پسرش، برای همین غذا رو داد خدمتکار بیاره و خودش از دخترش مراقبت میکنه. خودم با مامان آیسان حرف میزنم، نمیذارم دیگه ناراحتی برات پیش بیاد. نمیخواد حرف بزنی. از یه خانواده سطح پایین نیومدم که ازشون گدایی توجه کنم.